بله خانم. کجا بودی؟ داشتم توی آشپزخونه غذا درست میکردم. واقعا میگی؟ بله. خب چی پختی؟ راستش واسه امروز کباب مرغ پختم. من که خیلی گشنمه. خواستم از بیرون سفارش غذا بدم ولی دیر میارن مگه نه؟ پس یه کاری کن، غذامو بیار همینجا، نون گرمم بذار کنارش. اونقدر گشنمه که نگو از صبح چیزی نخوردم. اما آقا که خانم فرو رو بردن فرودگاه. آره میدونم. که چی؟ شما بدون ایشون غذا میخوری؟ بیا اینجا، بیا نزدیکتر. خوبه، بیا پایینتر. تو کی هستی؟ خب من نوریم. تو این خونه چی کار میکنی؟ به شما خدمت میکنم. و من کیم؟ شما صاحب خونه ای. کی باید به کی بگه چی کار کنه؟ شما به من میگین. آفرین. از این به بعد اینو فراموش نکن. حالا برو زود غذامو بیار. چشم. همشون دیگه رو سرم سوار شدن. هر کی توی این خونه است میخواد نصیحتم کنه. الان دیگه من اومدم، همه چی درست میکنم. همشون خیلی پر شدن. چی شده؟ چرا عروس خانم عصبانی بود؟ من چه میدونم؟ من فقط گفتم آقا خونه نیست. وقتی ایشون برگشتن شامو حاضر میکنم. اونم از دستم عصبانی شد. از کجا میدونستم که بدون آقا غذا میخورن؟ مگه چند روز از ازدواجش گذشته که اینطوری عوض شده؟ فرو خانم به من گفت خیلی مواظب این دختر باشم. گفت چشم ازش بر ندارم. چون از یه خانواده فقیر اومده حالا جوگیر شده. خدا کنه از آقا سوء استفاده نکنه. آقا هم که خیلی ساده هستن و این دختر خیلی باهوشه. خانم وقتی داشت میرفت خیلی نگران بود. از همون اول از ازدواجشون راضی نبود. این همه دختر خوب تو این دنیا، آقا هم بین این همه دختر کیو انتخاب کرده؟ بی خیال، برو به کارت برس، نکنه دوباره عصبانی بشی. راست میگی، بهتره برم. تاریخ عروسی رامشو تعیین شده و من اصلا خبردار نشدم. مگه آدم بعد ازدواج باید خانواده‌شو فراموش کنه؟